در تفسیر قول مصطفى علیه السلام هوش را توزیع کردی بر جهات می نیرزد تره ای آن ترهات آب هوش را می کشد هر بیخ خار آب هوشت چون رسد سوی سمار هین بزن آن شاخ بد را خو کنش آب ده این شاخ خوش را نو کنش هر دو سبزند این زمان آخر نگر کین شود باطل از آن رویت سمر آب باغ این را حلال آن را حرام فرق را آخر ببینی و سلام عد چود آب ده اشجار را ظلم چود آب دادن خار را عدل وضع نعمتی در موضعش نه به هر بیخی که باشد آب کش ظلم چود وضع در ناموضعی که نباشد جز بلا را منبعی نعمت حق را به جان و عقل ده نه به طبع پر زهیر پر گره بار کن بیگار غم را بر تنت بر دل و جان کم نه آن جان کندنت بر سر عیسی نهاده تنگ بار خر سکیزه میزند در مرغزار سرمه را در گوش کردن شرط نیست کار دل را جستن از تن شرط نیست گردلی رو ناز کن خاری مکش گردلی رو ناز کن خاری مکش ورتنی شکر منوش و زهر کش زهر تن را نافع است و قند بد تن همان بهتر که باشد بیمدد هیزم دوزخ تن است و کم کنش ور برویت هیزمی رو برکنش ورنه حمال حطب باشی حطب در دو عالم همچو جفت بولهب از حطب بشناس شاخ سدره را گرچه هر دو سبز باشند ای فتا اصل آن شاخ است هفتم آسمان اصل این شاخ است از نار و دخان هست مامنندا به صورت پیش حس که غلط بین از چشم و کیش حس هست آن پیدا به پیش چشم دل جهد کن سوی دلا جهد المغل ور نداری پا به جنبان خیش را تا ببینی هر کم و هر بیش را.